تیتر اول امشب: تظاهرات خوزستان وارد دهمین روز شده. با وجود اختلال جدی در اینترنت، فضای شدید امنیتی، قطعی برق و گرمای خفه کننده، اعتراضها همچنان ادامه دارند. اسحاق جهانگیری، معاون اول رئیس جمهوری ایران، گفته اگر صدها نبودند خوزستانی هم نبود. بررسی گفته‌های او و وضعیت خوزستان امشب در بخش زیر ذره‌بین. بار دیگر رکورد افزایش تورم در ایران شکسته شده. نرخ تورم سالیانه در تیر ماه امسال برای خانوارهای ایرانی به بالای 44% رسیده. و جواد فروغی از اعزامی سپاه پاسداران به سوریه تا برنده مدال طلای تیراندازی المپیک 2020 توکیو. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. 10 روز از شروع تظاهرات خوزستان میگذره و با وجود کشته شدن دست کم 8 نفر، فضای شدید امنیتی، بازداشت‌های گسترده، گرمای شدید و قطع برق و اینترنت، همچنان اعتراضات در شهرهای مختلف این استان ادامه داره. همزمان با ادامه اعتراضات در خوزستان و بقیه شهرهای ایران، حسن روحانی گفته مشکلات خوزستان باید طبق دستور رهبری حل و فصل بشن. او همچنین گفته آب سدها رو نمیشه به اندازه کافی رها کرد و اعتراض حق مردمه. این بخش از صحبت‌های امروز او. اینکه مشکل داریم به خاطر اینکه آب سدها رو نمیتونیم به اندازه کافی رهاسازی بکنیم. اعتراض حق روشن مردم هست و حالا یه تعداد اندک چند ده نفر رو بذاریم کنار. بقیه مردم اعتراض به حقی داشتن و میخواستن که مشکلات اونها حل بشه. در این چند روز گذشته و در حمایت از اعتراضات خوزستان، بیانیه‌های مختلفی هم منتشر شده. در طول برنامه تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنن. پیش از همه اینجا همکارم امید حبیبی نیا با ماست. امید، کم سابقه است که اینقدر هنرمندا و سینماگران و اقشار مختلف واکنش نشون بدن و بیانیه بدن. خب فردا تقریبا میشه گفتش که خیلی‌ها دارن میگن که بی سابقه است. یعنی به غیر از مقطع انقلاب سال 57 ما هیچ مقطع دیگه‌ای رو در طول تاریخ 44 ساله اخیر نداشتیم که این تعداد گروه‌های مختلف فرهنگی و هنری بیانیه بدن و بیانیه‌های شدیداللحن. یعنی ما در بیانیه مثلا سینماگران می‌بینیم که میگن که اینها شایستگی در واقع مسئولیت رو ندارن یا به جان آمدن، یا مثلا فرض کنید که مستندسازان که جزو اولین گروه‌هایی بودن که بیانیه دادن گفتن که ما در کنار مردم خوزستان میمونیم و از اعتراضاتشون پشتیبانی می‌کنیم و حمایت می‌کنیم چون این کار ماست. حالا مستندسازان که به هر حال جزو کسانی هستند که بیشتر از همه با سانسور دست به گریبان هستند، بلافاصله بیانیه‌شون همراه شد با 332 نفر از سینماگران که بیانیه‌ای رو دادند و گفتند که از در واقع اعتراضات پشتیبانی می‌کنند و در واقع به تاراجی که به فرهنگ و هنر و محیط زیست کشور داره به اصطلاح ادامه داره، به این باید پایان داد و اگر که این شرایط ادامه پیدا بکنه منجر به نابودی کشور میشه. بیانیه‌های مختلف دیگه‌ای هم بعد از اون صادر شده، از جمله همین الان بیانیه‌ای داره با امضا میشه. با آخرین باری که من چک کردم 1018 نفر دارن امضا میکنن از منتقدان و اهالی سینما که طیف‌های مختلفی هستن توش، از بازیگران قدیمی تا بازیگران جدید، کارگردان‌ها، مستندسازان، منتقدان سینما و همشون در واقع حول این محور هستن که از این اعتراضات باید پشتیبانی کرد و مردم به جان آمدن و دیگه نمیشه این اعتراضات رو با تفنگ و گلوله سرکوب کرد، به خاطر اینکه این اعتراضات عمق پیدا کرده. اگر ما نگاه بکنیم به بیانیه‌هایی که مثلا فرض کنید نمایشنامه نویسان یا کارتونیستا که دادن، تو اون خیلی صریح میگن که ما خودمون درگیر سانسور هستیم. مثلا نمایشنامه نویسان میگن که ما خون دل کشیدیم به خاطر اینکه داریم دائم با سانسور دست به گریبان هستیم و حالا نمیتونیم ساکت بمونیم که مردم خوزستان که به خاطر یکی از خواسته های ابتداییشون یعنی آب هستش
سرکوب بشن. بیانیه‌های مختلفی داده، حتی خانه سینما هم بیانیه داده، تشکل‌های مختلفی هم بیانیه دادن که حالا مثلا فرض کنید که فرهنگیان هستن، معلمان هستن، بازنشستگان هستن، ولی بیانیه‌هایی که داره صادر میشه در واقع همشون لحن و خطاب خیلی عتاب‌آمیز و خیلی در واقع تندی دارن که شاید بی سابقه باشه. ممنونم از تو همکارم امید حبیبی اینجا در استودیو با ما. اما در زیر ذره‌بین امشب سهم عرب‌های ایران از ثروت کشور چقدره؟ سهم لرهای بختیاری و بهمنی از دومین استان پردرآمد کشور چه اندازه است؟ ساکنان خوزستان از نفت و آب و گاز خوزستان چقدر سود بردن؟ آیا اعتراضهای ساکنان خوزستان به حق؟ امشب خوزستان رو زیر ذره‌بین میبریم. دومین قسمت برنامه کلاه قرمزی سال 97 با عید دیدنی پسرخاله و کلاه قرمزی از آقای مجری شروع شد. در میان برنامه یک کودک عروسکایی که لباس اقوام مختلف ایرانی تنشون بود رو روی نقشه ایران نصب میکنه، اما روی خوزستان عروسکی با پوشش عربی نبود. عرب‌های خوزستان جلوی صدا و سیمای استان جمع شدن و به عرب ستیزی و حذف خودشون اعتراض کردند. خواستشون به رسمیت شناختن قومیتشون از سوی رسانه ملی بود. اعتراضهای این روزها هم ما به خاطر نادیده گرفتن همه خوزستانی‌ها و حذف حیات در اونجاست. ترکیب قومیتی خوزستان رنگارنگ، لر، عرب، ترک و فارس. این نمودار ترکیب قومیتی رو طی پژوهشی در سال 89 نشون میده. در گزارش مرکز پژوهش‌های سال 99 مجلس ما اشاره‌ای به ترکیب قومیتی نشده تا بشه بررسی کرد ثروت استان چطور تقسیم شده. خوزستان رتبه دوم تولید ناخالص ملی رو در ایران داره، یعنی ارزش پولی تولیدات خوزستان در مقایسه با شهرهای دیگه مقام دوم رو داره. برای نمونه سال 98 این استان بیشتر از 495,000 میلیارد تومان درآمد داشته. جالبه بدونید اگر نفت رو از خوزستان بگیریم باز هم رتبهش در 5 تای اوله و سال 98 بدون نفت هم رتبه پنجم رو در تولید ناخالص ملی ایران داشت. به اصطلاح فنی این استان از توان تولید بالایی هم برخورداره، یعنی بیشتر از جمعیت خودش ارزش افزوده تولید میکنه و از این نظر هم رتبهش در این سالها همیشه دوم و سوم بوده. سرشاخه‌های کارون بزرگ برمی‌داریم میلیون ها متر مکعب آب رو به یزد و کرمان و عرض کنم خدمت شما قم و محلات و جاهای مختلف میبری. مطمئناً استانهای پایین دست در آینده بسیار نزدیک مطمئناً با مسائل و بحرانهای اجتماعی مواجه خواهند شد. اما ببینیم از این همه ثروت چه سهمی به ساکنان خوزستان میرسه. خوزستانی ها جزو بیکارترین در میان استانهای ایرانند. در بازه زمانی سالهای 95 تا 98 رتبه خوزستان از نظر بیکاری 2 تا مونده به آخر، یعنی 29 بوده. بعد از خوزستان 4 محال بختیاری و بعد از اون کرمانشاه. وضعیت آموزش هم در این استان خوب نیست و حدود 11,000 کودک بازمانده از تحصیل داره. این نمودار هم نشون میده که سالهای مورد انتظار تحصیل در خوزستان از متوسط کشور پایین‌تره. آمارهای رسمی سال 96 همچنین میگن حدود 27% جمعیت شهری و 26% جمعیت روستایی استان هم زیر خط فقرن. و باز هم میشه دید که مردم خوزستان در کنار مردم سیستان و بلوچستان و کرمان جزو فقیرترین مردم ایرانند. این تازه آمار رسمی قبل از دوران کرونا است. خوزستان دست کم 400,000 نفر حاشیه‌نشین داره، یعنی مقام دوم در ایران. از نظر رشد اعتیاد مقام اول و کمبود 14,000 نیروی انسانی در بخش آموزش از مصائب دیگر خوزستان ثروتمنده. با دست کم 6 رودخانه بزرگ 1/3 از آبهای جاری کشور در این استان جریان دارند. متوسط حجم آورد آبهای استان 32 میلیارد متر مکعبه. با این همه دست کم 11 شهر استان در بحران بیابی اند. 660 روستا فاقد آب لوله کشی و بیشتر روستاها با تانکر سیار آبرسانی میشن. آقا مظاهرات سلمیه، چرا آتش میزنی؟ کاملا سلمیه، چرا تیر میندازی؟ بکه خاکت نبردن، آبت نبردن، گوش کن. ما مظاهرات سلمی میخوایم، ما آب و زمینمون نمیخوایم. هیچ بیشرفی حق
صدای زنی معترض به بحران بی‌آبی رو شنیدیم. با این همه ثروت و این همه فقر چیز عجیبی نیست که جمعیت در این استان رو به کاهشه و دلیل اصلی اون مهاجرت از خوزستان به سایر استان هاست. طی 2 دهه گذشته رشد جمعیت در استان خوزستان به کمتر از 1/3 رسیده. در واقع ساکنان خوزستان مجبور به مهاجرت شدن، اما وقتی پتانسیل های این استان رو با وضعیتی که مردم در اون هستن مقایسه کنیم از سوء مدیریت متعجب میشیم. رتبه اول صنایع نفت و گاز، رتبه دوم صنایع آهن و فولاد. خوزستان بزرگترین تولید کننده خرمای ایران، دسترسی به آب‌های آزاد و بین‌المللی از طریق حداقل 4 بندر بزرگ، وجود کشت‌های مختلف از جمله نیشکر و پتانسیل‌های بسیار دیگه. سهم مردم از اینها بی‌آبی، آلودگی و ریزگرد بوده. ثروت و توسعه‌ای که هرچه بیشتر شده مردم استان رو فقیرتر کرده. نه تنها ثروت خوزستان به خود خوزستانی ها نمیرسه، بلکه در خود استان هم توسعه متوازن انجام نشده. 69% کل کارگاه ها در نیمه جنوبی استانند و همین هم هست که تجمع بیکاری در شمال استان بیشتره و مسجد سلیمان، شوشتر، هفتکل و لالی تقریبا بالای 20% بیکار دارند. و نکته مهم دیگه که موجب نارضایتی شهروندان خوزستان استفاده نکردن از افراد بومی در پروژه‌های صنعتی و تبعیض میان کارگران غیر بومی و بومیه، به طوری که حتی در اسناد رسمی از مسئله تبعیض به عنوان مشکلات اولویت‌دار خوزستان نام برده میشه. خوزستانی ها به حذف هویت قومیشون اعتراض دارن، از تبعیض شدید میان حاشیه و مرکز شاکیان و از نادیده انگاشتن حقشون از ثروت سرشار خوزستان به سطوح اومدن. مردمی که این روزها برای حداقل‌ها به خیابون‌ها اومدن و به بی‌آبی و حکومت معترضن. اعتراضهای اخیر خوزستان از بحران بی‌آبی شدید در این استان شروع شد. گفته میشه آب بیش از 700 روستای این استان از طریق تانکر تامین میشه. اسحاق جهانگیری، معاون اول روحانی، هم که به خوزستان سفر کرده گفته اگر سد نبود تقریبا خوزستانی هم الان وجود نداشت. انتقاد حق شماست. اجازه من تمام کنم. انتقاد حق شماست. شما مسئولین اشکالاتی داریم. من اینو قبول دارم. ما هم به جهت ارتباط اشکال داریم، هم به جهت گاه اوقات سیاست ها اشکال داره. این خیلی بد هست که من امروز اینجا بگم به عنوان یه آدمی که همه عمرم توی توسعه گذاشتم، بگم توسعه‌ای که ما اجرا کردیم متاسفانه عوارضش اینچنین داره نشون داده میشه. بعد آقای استاندار گفتن این کارا شده، این کارا شده، این کارا شده. این کارا باید که مردم رضایت داشته باشن. توسعه‌ای که ما انجام داده باشیم که رضایت مردم توش نبوده باشه، این توسعه نیست. آب شرب اولویت اصلی است. در هیچ مقطع آب شرب مردم در شهر و روستا نباید با کمبود روبرو بشه. بله ممکنه ما مجبور بشیم به تانکر آب بدیم. ما الان در روز فکر می‌کنم 6 یا 8 هزار روستامون در سراسر کشور داریم با تانکر آب. اجرایی اینجوری راجع به سد ندارم میگم سد خوبه یا بده، ولی تو همین 2 سال اگر سال 98 سدگاه نبودن تقریبا میشه گفت خوزستان. کاوه سوخکلاری، پژوهشگر در سازمان فدرال علوم استرالیا از شهر پرت در این کشور با ماست. آقای سوخکلاری، الان شرایط به شدت طبیعتاً سیاسی هست، اما این بحث سدها بحث جدی هست. معاون اول رئیس جمهوری ایران هم گفته که اگر سدها نبودن تقریباً خوزستانی هم در کار نبود. به باور شما سدها چه نقشی در بحران فعلی بازی کردن یا اصلا عاملی بودن که شاید بحران رو به تعویق انداختن یا کمک میکنن؟ نمیدونم، نظر شما چیه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما. اول تبریک میگم مدال طلایی المپیک ایران رو. عرض به خدمت شما که سد یک سازه مهندسی است. به خودی خود نه خوبه نه بده. سدها خیلی وقتا هیدروگراف‌های سیل خیلی هیدروگراف‌های وحشتناکی هستند. سدها خیلی وقتا میتونن در مقابل این هیدروگراف‌ها یک مانع ایجاد بکنن و اون حجم عظیم آب و خرد به پایین دست انتقال بدن. مسئله مدیریت سدها مهمه و مسئله مکانیابی سدها مهمه جانمایی. ولی مسئله آب رو من اگه بخوام عرض بکنم خدمت شما، یک بخشی از مسئله کلی‌تر محیط زیست در ایرانه که شاخص‌های آلودگی هوا، خاک، عرض شود که مشکلات دفن بهداشتی زباله‌ها وجود داره. من از بالا شروع می‌کنم مشکل رو بدیدن. ببینین
یک سری علتهای عمومی داره که روند احتمالی گرمایش کره زمین که توی آسیای جنوب غربی تاثیر خواهد داشت. یکی از عللای اصلیه که خب توی فلسطین مثلا توی بحرالمیت می‌بینیم که مشکل ایجاد کرده، یا توی کالیفرنیا هم مشکل ایجاد کرده. علت دومی که هست به نظر بنده میاد این است که مدیریت منابع آب شاید در اون شکل ایدئالش اجرا نمیشه. مدیریت محلی منابع آب، مثلا تصفیه پسماندها، الگوی کش، آمایش سرزمینی، اینا چیزایی هست که به نظر من جزء مشکل هست. ولی علت اصلی که من حتما میخوام روی اون تاکید بکنم این است که در ایران مثل خیلی از جاهای دیگه دنیا مشخص نیست که متر مکعب آب چقدر میتونه ارزش افزوده ایجاد بکنه. این خیلی مسئله مهمی است که ما نمیدونیم قیمت آب از لحاظ تولید ارزش افزوده چقدر است. وقتی این مشخص بشه که متر مکعب آب چقدر ارزش افزوده میتونه ایجاد بکنه و ما چقدر آب داریم در کشور، با توجه به اینکه ما یک کشوری هستیم که الان تقریبا در ورشکستگی آبی به سر میبریم، اون موقع میتونیم بفهمیم که خب حالا این به عنوان یک asset ملی، به عنوان یک دارایی ملی وجود داره. اونهایی که اقشار آسیب پذیر هستن باید بهشون سوبسید داده بشه از محل آب مصرفی، یعنی آب رو با قیمت خیلی کم دریافت بکنن. صنایعی که آب بر هستن، جانمایی‌های اشتباهی شدن، یا اونهایی که از تمکن بیشتری برخوردارن، صنایعی که از تمکن بیشتری برخوردارن باید پنالتی بدن یا آب رو به قیمت واقعی به اصطلاح استحصال بکنن یا خریداری بکنن. در حالت ایدئالش این چیزی که من دارم میگم توی یک مفهومی به نام بانک آب و بورس آب میتونه به وجود بیاد، مثل اون چیزی که حالا تا حدودی توی آبخانه ماری دارلینگ استرالیا انجام شد. وقتی این مکانیزم ایجاد بشه، اون موقع امکان داد و ستد آب بدون اینکه به شکل فیزیکی آب جابجا بشه فراهم خواهد شد. یک مشکل بزرگ ایران و خیلی از جاهای دیگه دنیا، حتی توی کالیفرنیا، این است که منابع آب به جای اینکه به صورت محلی، به صورت لوکال مدیریت بشن، انتقال بین حوزه‌ای براشون صورت میگیره. از اینجا آب رو دولت میبره به اونجا، از اونجا آب رو میبره. این اساسا مسئله اشتباهی است. ما باید بدونیم که دوران توسعه پایدار به شکلی میشه گفت به سر اومده و دوران باز تخصیص منابع اومده. خب اگر ما این کار بتونیم بکنیم به شکل بوروکراتیکی، به شکل سازمانمندی در قالب یک دولت، بتونیم این مسئله بانک آب رو به اصطلاح قوی بکنیم یا حداقل به اون سمت بریم و مسئله رو اصلا در جهات سیاسی نبریم، یک مسئله علمی نگهش داریم، به نظر من این یک مسئله است که به مرور قابل مدیریت شدن هست و باید هم به زودی انجام بشه این کار. ممنونم از شما. کاوه سوخکداری، پژوهشگر در سازمان فدرال علوم استرالیا از شهر پرت با ما. گزارش‌ها همینطور حاکی از ایجاد اختلال عمدی و هدفمند در شبکه اینترنت در شهرهای مختلف استان خوزستان. به نظر میرسه مقام‌ها برای جلوگیری از گسترش بیشتر تظاهرات مردمی اقدام به قطع برق و ایجاد اختلال اینترنتی در خوزستان کردند. مدیر روابط عمومی شرکت مخابرات خوزستان هم در همین رابطه گفته مشکل فنیه و زمان رفع مشکل رو نمیدونیم. امین ثابتی، پژوهشگر اینترنت از لندن با ماساق ثابتی، من با کسانی که در خوزستان هستن در این چند روز گذشته در تماس بودم، خیلی هاشون حتی مثلا روی پیام رسان‌های مثل تلگرام و واتساپ پیام من رو هم دریافت نمی‌کنن، ولی بعد موقعی که ارتباطشون به یه شکلی برقرار میشه میگن حتی همون موقع که پیام رسانشون کار نمی‌کرد مثلا یه سری سرویس‌های دیگه کار می‌کرد. چه اتفاقی داره میفته اونجا؟ کنیم تفاوتی که الان وجود داره در مقایسه با آبان 98 این هستش که الان دولت ایران، حکومت ایران، جمهوری اسلامی در حقیقت یاد گرفتش از آبان 98 این که بیاد اختلال کنه. کاری که کنین هستش که بیاد سرعت اینترنت وصل هستش و همین دلیل سازمان‌های بین‌المللی مثل نت بلاکس الان می‌بینید گزارش کمتری در مورد قطع اینترنت میده. اینترنت وصل هست ولی اینقدر سرعت اینترنت پایین هستش که در حقیقت فرقی بین وصل بودن اینترنت و قطع بودن اینترنت نداره. مثل این است که شما یه شیر آب دارید، حالا شیر آب یه نخ آب بیاد، اون زیاد فرقی نداره که شما آب دارید یا ندارید. این داستان همین است. اختلال انقدر زیادش و اختلالی هم که ایجاد میکنن به روش‌های مختلف ایجاد. مثلا میان ممکنه بگن که وقتی که ترافیکی میخواد از شبکه، از همون مثال تلگرام استفاده کنه، ترافیک رو دچار اختلال کن و مثلا دیرته و نذار به سرورهای تلگرام برسه. همون بحث فیلترینگ هستش و یا اختلال توی وی پی ان ایجاد کنه. مشکل اساسی که مثلا یعنی در حقیقت بگم زرنگ باسی که جمهوری اسلامی در میاره و خب آقای جهرمی هم مثلا متخصص هستش در این زمینه، این هستش که آمدن و اختلال شدید ایجاد کردن تا اینجوری بعداً
5 سال بعد، 1 سال بعد، وقتی که برگردیم به این داستان بگن که اختلال در اینترنت اصلا قطع نشده، اینترنت کاملا وصل بوده ولی اختلال بوده. یه نکته دیگه هم میگم این هستش که نکته مهمی هستش این هستش که اگر تو همین با افرادی که در خوزستان هستن اگر صحبت کنید، چون من با چند نفرش صحبت کردم، این هستش که سرویس های داخل ایران در حال کار کردن هستن. مثلا تپسی، دیجیکالا و سرویس هایی که در حقیقت هست میشن داخل ایران در حال کار کردن هستن که این یکی از دسته‌گل‌های دیگه تیم آقای روحانی هستش که قرار بود یک زمانی فیلترینگ اینترنت رو کمتر کنه، ولی خب کاری که داره میکنه این هستش که میخواد ابزار و اون دکمه که خودش میگفت دست دکمه فیلترینگ و دکمه قطع کامل اینترنت رو راحت‌تر بتونن فشار بدن. چرا؟ وقتی که شما اینترنت رو کامل قطع کنید، اگر سرویس هایی که داخل ایران وجود دارن مثل تپسی، دیجیکالا، اینها کار کنن، اتفاقی که میفته این هستش که در حقیقت هزینه‌ای که حکومت جمهوری اسلامی پرداخت میکنه واسه اینترنت خیلی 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 کم خواهد بود و خب این میگم بخش خطرناک داستان هستش. ممنونم از شما. امین ثابتی، پژوهشگر اینترنت از لندن با ما. 8:20 شب در تهران هست. بیننده تیتر اول شنبه هستید. اگر از اول برنامه با ما نبودید، نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم تیتر اول امشب. با وجود سرکوب معترضان، اختلال جدی در اینترنت، فضای شدید امنیتی، قطعی برق و گرمای خفه کننده، اعتراضهای خوزستان همچنان ادامه داره. همزمان اسحاق جهانگیری، معاون اول رئیس جمهوری، گفته اگر سدسازی نکرده بودیم الان خوزستانی وجود نداشت. بار دیگر رکورد افزایش تورم در ایران شکسته شده. نرخ تورم سالیانه در تیر ماه امسال برای خانوارهای ایرانی به 44.2% رسیده. یک خبرنگار آلمانی که در جریان پوشش سیل بی سابقه این کشور خودش رو گلمالی کرده بود، از کار تعلیق شده. سوزان اولن، مجری برنامه صبح بخیر آلمان شبکه RTL، حالا عذرخواهی کرده و گفته کارش اشتباه بزرگی بوده. و گفته چون لباسهاش زیادی تمیز بوده، بدون اینکه درست فکر کنه، اونها رو گلی کرده. جواد فروغی مدال طلای تیراندازی المپیک توکیو رو برای ایران کسب کرده. پیروزی او همراه شده با موجی از انتقادها از او به خاطر همکاریش با سپاه پاسداران. یک بار دیگه رکورد افزایش تورم در ایران شکسته شده. افزایش تورم سالیانه اما بیشتر از همه روی طبقات پایین‌تر فشار میاره و شکاف طبقاتی و در نتیجه نارضایتی مردم را افزایش میده. بیاید یه نگاهی به داده‌های مرکز آمار ایران بندازیم که همین تازگی منتشر شده. نرخ تورم سالیانه در تیر ماه امسال برای خانوارهای ایرانی به 44.2% رسیده. در شهرها حدود 44% و در روستاها حدود 47%. پارسال درست همین موقع مرکز آمار نرخ تورم سالیانه رو 26.4% اعلام کرده بود. یعنی در طول یک سال نرخ تورم سالیانه هم افزایش قابل ملاحظه‌ای داشته. باز هم بر اساس آمار رسمی نرخ تورم ماهیانه برای خانوارهای شهری 3.6% بوده. این نمودار رشد نرخ تورم سالیانه در طول سالهای مختلف در ایرانه. تورم 44% بالاترین میزان تورم در ربع قرن به حساب میاد. از سال 1385 تا الان بی سابقه بوده. افزایش نرخ تورم یعنی کاهش قدرت خرید مردم، چون درآمد در دهک‌های پایین‌تر ثابت باقی میمونه، ولی قیمت اجناس به خصوص مواد غذایی و بهداشتی افزایش پیدا میکنه. در نتیجه فشار افزایش قیمت‌ها روی طبقات پایین‌تر بیشتر میشه. روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار اقتصادی با ماست. خانم آسترکی، همونطور که در گزارشم به اختصار اشاره شد، به نظر میاد اونایی که درآمد ثابت دارن در واقع بیشترین آسیب رو میبینن. چون مثلا میگم اگر شما یک فروشنده مغازه‌دار باشید، دست کم وسایلتون هم گرون میشه، به همون نرخ هم شما گرونتر میفروشید. بله همینطور هست. یعنی متاسفانه وضعیت تورمی در ایران الان مدت هاست که فشارش بیشتر بر دهک‌های پایین جامعه هست، بر دهک‌های حقوق بگیر و دهک‌های کم درآمد هست. علتش هم این هست که معمولا سبد مصرفی اقشار کم درآمد، حجم بیشترش مواد غذایی و تورم مواد غذایی در ایران خیلی بالا هست، ولی اقشاری که درآمد بالاتری دارن سبد مصرفی ماهانه‌شون متنوع‌تر هست
هست و اقلامی که مثل ارتباطات که حالا در همین گزارش اخیر مرکز آمار ایران ما می‌بینیم که نرخ تورمش پایین‌تر بوده. خب ارتباطات در سبد مصرفی اون اقشاری در دهک‌های بالا وجود داره ولی در دهک‌های پایین جامعه وجود نداره و از طرف دیگه اقشار حقوق بگیر به دلیل اینکه ارزش پول ملی کاهش پیدا میکنه، ارزش درآمدشون در حال کاهش هست. کاهش ارزش درآمد در کنار افزایش قیمت‌ها سبب میشه که فشار تورمی که این اقشار متحمل میشن متاسفانه بیشتر باشه. ممنونم از شما خانم آسترکی، سپاسگزارم. در خبری دیگه باز هم مرتبط با اقتصاد در ایران، مرکز آمار در تازه‌ترین گزارشش آمارهای مربوط به درآمد و هزینه خانوارهای شهری و روستایی ایران رو در سال 1399 منتشر کرده. بر اساس گزارش مرکز آمار، میانگین درآمد سالانه یک خانوار شهری در سال گذشته چیزی حدود 76,474,000 تومان بوده که نسبت به سال قبلش 38% افزایش داشته. میانگین درآمد سالیانه یک خانوار روستایی هم 42,047,000 تومان بوده که اون هم نسبت به سال قبلش 41.6% همونطور که پشت سر من می‌بینید افزایش داشته. در مورد منابع تامین درآمد خانوارهای شهری، این گزارش میگه 31.4% درآمد این خانوارها از مشاغلی بوده که مزد و حقوق بهشون تعلق میگیره. 15.7% از مشاغل آزاد کشاورزی و غیر کشاورزی بوده و 52.9% هم از محل درآمدهای متفرقه. در مورد خانوارهای روستایی هم حدود 1/3 درآمد این خانوارها از مشاغلی بوده که مزد و حقوق بهشون تعلق میگیره. 29.7% از مشاغل آزاد کشاورزی و غیر کشاورزی و 37.5% هم از محل درآمدهای متفرقه تامین شده. در مورد مخارج و صرف هزینه، میانگین هزینه‌های سالانه یک خانوار شهری بالای 62 میلیون تومان اعلام شده که نسبت به سال قبلش 31% افزایش نشون میده. این برای یک خانوار روستایی 34,067,000 تومان بوده که نسبت به سال قبل 30.5% افزایش داشته. در سال 1399 خانوارهای شهرنشین استان تهران با 109,811,000 تومان بیشترین درآمد میانگین سالانه را داشتند و خانوارهای شهرنشین استان سیستان و بلوچستان با 47,883,000 تومان کمترین درآمد را. در مورد خانوارهای روستایی بیشترین میانگین درآمد سالانه در استان البرز بوده با 67,689,000 تومان و کمترین میانگین درآمد سالانه یک خانوار روستایی هم دوباره در استان سیستان و بلوچستان بوده 18,109,000 تومان. در بحث هزینه ها هم خانوارهای شهرنشین استان تهران با میانگین 95,701,000 تومان بیشتر از همه خرج کردند و خانوارهای شهرنشین استان خراسان شمالی با 35,194,000 تومان کمتر از همه. و بالاخره در مورد مخارج و هزینه های خانوارهای روستایی، بیشترین و کمترین مخارج سالانه متعلق به همون دو استانی که بیشترین و کمترین درآمد سالانه را داشتند. خانوارهای روستایی استان البرز با 56,642,000 تومان بیشتر از دیگران خرج کردند، در حالی که میانگین صرف هزینه برای خانوارهای روستایی در استان سیستان و بلوچستان 18,039,000 تومان بوده. احمد علوی، اقتصاددان و استاد دانشگاه از استکهلم سوئد با ماست. آقای علوی، به نظر میاد که یعنی شرایط در اقصانقاط ایران دشوار هست، اما سیستان و بلوچستان یکی از اون جایی که بیشترین فشارها رو داره تحمل میکنه. البته چون این است، منتها تنها این تنوع رو ما در تنوع جغرافی نمیبینیم، بلکه میدانیم که اقشار گوناگونی در ایران وجود دارند و درآمدها یکسان نیست. بنابراین این نرخ میانگین میتونه گمراه کننده باشه، به این معنا که نگاه در هم به آمار اون دقایق مطلب رو ادا نمیکنه. این نرخ میانگینی که اینجا مطرح میشه همچنین به نرخ جاریه، یعنی حباب تورمی داره. اگه به قیمت ثابت تبدیل کنیم میبینیم درآمدها اینجوری که میگه افزایش پیدا نکرده، بلکه بنا به گزارش‌های مرکز پژوهش‌های مجلس و سایر مؤسسات نه تنها افزایش پیدا نکرده به شکل واقعی، بلکه دارای کاهش هم بوده. منتها از این که بگذریم، اگر حتی این به اصطلاح درآمدها به قیمت جاری رو مد نظر بدیم، بسیار پایین‌تر از خط فقره. بنابراین حتی بر اساس همین آمار که گفتم نمیتونه دقایق و جزئیات رو بیان کنه و همچنین به قیمت جاریه، بنابراین باد تورمی رو در خودش داره در نظر بگیریم، اون موقع همین میانگین هم زیر خط فقر خواهد بود. میشه گفت که بیش از 70% یا همون 7 دهک جامعه ایران فقیر میشه توصیفشون کرد.
یک تفاوت به نظر میاد خیلی آشکاری وجود داره بین پایتخت و استانهای دیگه. بله البته این هم به دلیل اینکه تهران به خصوص استان تهران بخش عمده‌ای از تولید ناخالص ملی رو به خودش اختصاص داده. حال اینکه استان‌هایی که کمتر توسعه پیدا کردن و سرمایه‌گذاری به خصوص از سوی دولت در اونجا کمتر، طبیعی است که درآمد در اونجا کمتر است، بیکاری بیشتر هست و حتی به دلایل گوناگون سرمایه‌گذاری در امور رفاهی هم اونجا نمیشه. بنابراین باز هم تاکید می‌کنم که این آمار ناخالص. اگر خدماتی مثل خدمات درمانی رو هم ما در نظر بگیریم، اون استان‌ها مثل استانی که فرضاً شما اشاره بهش کردید، استان سیستان بلوچستان، از مواهب درآمدی که تولید میشه در ایران کمتر بهره میبره. ممنونم از شما. احمد علوی، اقتصاددان و استاد دانشگاه از استکهلم سوئد با ما. تصاویر زنده داریم از پاریس. تظاهرات در اعتراض به محدودیت‌های جدیدی که دولت این کشور برای واکسینه شدن داره اعمال میکنه با اعتراض زیادی روبرو شده. همونطور که می‌بینید مردم به خیابان ریختن در نزدیکی میدان اتوال و دارن اعتراض میکنن به قوانین جدید این کشور که دولت پیگیر اون هست. فرانسه که از اولین کشورهایی هست که داره شرایط رو به شکلی در میاره که عملاً بدون داشتن کارتی که در واقع نشون بده شما واکسن کرونا زدید، رفتن به بسیاری از مناطق عمومی دشوار خواهد شد. تظاهرات رو می‌بینید در پاریس. پلیس که دقایق پیش هم گاز اشک‌آور شلیک کرده و معترضان رو در مرکز پاریس می‌بینید که دارن به قوانین جدیدی که دولت فرانسه پیگیر اونها هست اعتراض میکنن. میبینید که درگیری هم صورت گرفته بین معترضان. همین یک هفته پیش هم بود که نزدیک 100,000 نفر در فرانسه به واکسیناسیون عمومی اعتراض کردند. فقط هم فرانسه نیست، در بسیاری از کشورها یک چالش بزرگ شده برای دولت‌ها تا متقاعد بکنند شهروندانشون رو که از واکسن‌های کرونا استفاده بکنن. دو مرکز واکسیناسیون هفته پیش در فرانسه با آتش کشیده شد و الان هم تظاهراتی در نزدیکی مرکز پاریس در جریان در اعتراض به طرحی برای عملاً اجباری کردن واکسیناسیون در فرانسه. بریم به افغانستان. رئیس جمهوری این کشور اشرف غنی میگه آمریکا به او اطمینان داده که به حمایت از نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان ادامه میده. اشرف غنی و جو بایدن دیشب در یک گفتگوی تلفنی درباره آخرین تحولات در افغانستان و روابط دو کشور حرف زدند. کاخ سفید هم درباره این تماس تلفنی گفته دو طرف موافق بودند که حملات اخیر طالبان با تعهدات این گروه برای حل صلح‌آمیز بحران کنونی به شدت مغایرت داره. همکارم تاج الدین سروش اینجا در استودیو با ماست. تاج الدین، توافق کردن پای تلفن که مغایرت داره، ولی در عمل طالبان دارن میزنن و میکشن و مناطق مختلفی از افغانستان رو به تصرف در میارن. خیلی جالب است که یک روز پس از اعلان طالبان برای که اشرف غنی باید از قدرت کنار بره و استعفا بده برای از اینکه صلح در افغانستان تامین شود، آقای غنی با جو بایدن تلفنی صحبت میکنه. هرچند در اعلامیه‌ای که کاخ سفید منتشر کرده آمده که اینها برای حمایت از نیروهای امنیتی افغانستان و برای حمایت مالی نیروهای امنیتی افغانستان جو بایدن تعهد کرده به آقای غنی که حمایتشون ادامه میده. اما آنچه در مورد مسائل صلح و سیاسی افغانستان حرف زدن ما چیزی نمیدونیم، از دو طرف چیز نمیدونیم. چیز جالب دیگری که در همزمان که این دو رهبر با هم حرف زدن، یک جلسه مهمی در ایتالیا، روم پایتخت ایتالیا برگزار شد دیروز که نمایندگان آمریکا، ایتالیا و بریتانیا و کشورهای اروپایی به شمول ایتالیا در اونجا برگزار شد و این نمایندگان یک بیانیه بلند بالایی را منتشر کردن که بسیار بخشای مهمی داره. مثلا برای اولین بار در این اعلامیه من دیدم که حکومت گذار ازش یاد شده که برای توافق صلح در افغانستان باید حکومت گذار بیاید. برای اولین بار من دیدم که این کشورها از طالبان برای از اینکه حقوق بشر و نمیدونم حکومت مبتنی بر ارزش‌های غربی را دموکرات پذیرفتن از طالبان تشکری کردند. یعنی در واقع وانمود میکنه که گام‌های برای برقراری صلح در افغانستان برداشته شده و رهبرای کشورها و کشورهای غربی دارن کار میکنن که تا صلح در افغانستان تامین شود. هر چندی که سفر یک روز قبل آقای عبدالله به دوحه و دیدارش با رهبران طالبان دستاوردی نداشت، اما طالبان میگن که این سفر
پر دستاورد بوده برای از اینکه یک گام به جلو دو طرف با هم حرف زدن و موانعی که وجود داشته را شناسایی کردن و این موانع برای برداشتن از و برای تامین صلح و ثبات در افغانستان میشه که گام‌های برداشت و قدم زد. ولی یک تماس تلفنی رئیس جمهوری آمریکا با رئیس جمهوری افغانستان چیزی نیستش که طالبان رو هوشیار بکنه که آمریکا فشاری میخواد بیاره وقتی که میبینن نیروهای آمریکایی از افغانستان خارج شدن. نیروهای آمریکایی از افغانستان خارج شدن، اون طرف طالبان هم در میدان اعتماد دارن و هم در میز مذاکره مطمئن هستند که یک توافق باید صورت بگیره که هر دو طرف باید در مسائل افغانستان شریک شوند. اگر توافق صورت نگیره طالبان در میدان حضور داره و همونطوری که خودشان اعلام میکنن قسمت‌های زیادی از افغانستان را تصرف کردن و هم فشارهای زیادی را هم بالای دولت اشرف غنی وارد کردن. تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو، ممنونم از تو. سیل ویرانگر در آلمان تا حالا به مرگ حدود 180 نفر و ناپدید شدن ده‌ها نفر منجر شده و یکی از بدترین فجایعی بوده که در این کشور بعد از جنگ جهانی دوم به خودش دیده. در حالی که 8 روز از سیل در آلمان گذشته، هنوز کار پاکسازی مناطق سیل زده تمام نشده. این در حالی که حالا خبر رسیده امروز با طوفان و بارش باران در غرب آلمان ممکنه باز هم سیل بیاد. برآورد شده که شرکت‌های بیمه باید حدود 5 میلیارد دلار یورو خسارت به مشتریانشون بپردازن و بسیاری از زیرساخت‌های اصلی مثل جاده‌ها، ریل‌ها و پل‌ها هم از بین رفته. تصاویری که می‌بینید مربوط به همین سیل در روزهای گذشته است. اما در خبری جالب و مرتبط، این خانم سوزانا اولن، یکی از مجریان برنامه صبح بخیر آلمان در شبکه RTL که داره زنده از شهری سیل زده در غرب این کشور گزارش میده و درباره کمک داوطلبانه حرف میزنه. اما یکی از مخاطبان کنجکاو قبل از گزارش زنده او این ویدیو رو ازش میگیره که داره خودش رو گلمالی میکنه تا جلوی دوربین گلی به نظر بیاد. همین ویدیو جنجال به پا میکنه و شبکه RTL آلمان فعلا او رو از کارش تعلیق کرده. خودش هم عذرخواهی کرده و گفته قصدش گول زدن مخاطب نبوده، فقط نمیخواسته توی اون وضعیت لباسش مرتب و تمیز به نظر بیاد. اما قبل از خداحافظی، بالاخره اولین روز بازی‌های المپیک 2020 توکیو بعد از یک افتتاحیه نه چندان گرم و بدون حضور تماشاچیان برگزار شد. در همین روز اول جواد فروغی در رشته تیراندازی 10 متر تپانچه مردان مدال طلا به دست آورد. این اولین مدال تیراندازی ایران در تاریخ بازی‌های المپیک. افتتاحیه المپیک هم حواشی خودش رو داشت، از حضور ورزشکاران کاروان ایران با همون لباسی که ظاهراً حذف شده بود گرفته تا رژه تیم پناهندگان با حضور 5 ورزشکار ایرانی که واکنش‌های زیادی در شبکه‌های اجتماعی به همراه داشت. پیام یونسی پور، عضو تحریریه ایران وایر از وین با ماست. آقای یونسی پور، معمولا میگن که بازی‌های المپیک باید به دور از فضای سیاسی باشه، اما شرایط ایران یک طوریه که حتی المپیک هم سیاسی میشه. از جمله همین مدال طلایی هم که ایران برده کلی حواشی داشته. که منشور المپیک در مسابقات المپیک تمام انسان‌ها می‌تونن با کنار گذاشتن اعتقادات مذهبی، سیاسی، گرایش‌های اجتماعی یا قومیتی خودشون در این رقابت کنن. پس به خاطر همین شخصی مانند آقای فروغی آقای برای شرکت در این مسابقات منعی نداشته و میتونسته مانند بسیاری دیگه شرکت بکنه. یک نمونه بسیار زنده و روشنی وجود داره. مثلا در همین رقابت‌های المپیک خانم سامانتا آشبرگ در رشته 5گانه برای کشور آمریکا شرکت میکنه، یا مثلا سانچو کشتیگیر نامدار آمریکایی هست. هر دو نظامی هستن و هر دو شخصیت در ارتش آمریکا خدمت میکنن. آمریکا در این دوره رقابت‌ها با 19 نظامی وارد شده و در تاریخ المپیکش با 400 نظامی و ارتش خودش شرکت کرده بود، بارها مدال گرفته. یا بریتانیا در رقابت‌های اسب سواری، اسب دوانی در رشته‌های مختلفش از نیروهای نظامی خودش استفاده میکنه. فقط مسئله اساسی اینه که گرایش‌هاشون رو کنار بزنن. اما مسئله‌ای که باعث واکنش شده اینه که آقای فروغی امروز پس از اینکه مدالشون رو به دست آوردن گفتن که من این مدال رو تقدیم میکنم به رهبر و امام زمان بر اساس آنچه که گفتن. موردی که میدونیم اینه که ایشون در سوریه خدمت کرده، مصاحبه‌ای که ازش هست به عنوان نیروی سپاه قدس، و همینطوری که
به عنوان پرستار در بیمارستان بقیت الله سپاه پاسداران شاغل بوده. نمیدونیم در سوریه چه کار میکرده، خودش مدعی بوده که کارهای بهداشتی و پزشکی انجام میداده. این مورد عجیبیه که خب به هر حال کاربران فضای مجازی هم واکنش نشون داده بودن و تصاویری پخش کرده بودن که مثلا آقای فروغی گفته من به خاطر اینکه امکانات کافی نداشتم در زمین غیر استاندارد تمرین می‌کردم و تصاویری هست در توییتر یا اینستاگرام که نشون میده در آبان 98 جوان‌ها دارن اعتراض میکنن و چند نیروی نظامی ایران از سپاه نشستن و به سمتشون هدف گرفتن و میگن که مثلا ایشون در این فضا داشته تمرین می‌کرد. بیشتر جنبه طنز داره. مورد بعدی که هستش اینه که حافظه جمعی مردم ایران وقتی که بحث نیروهای مسلح ایران میاد به کجا میره؟ در حقیقت ما رو میرسونه به آبان 98 که سپاه پاسداران سرکوب میکرد، میرسیم به هواپیمای اوکراینی که با موشک‌های سپاه پاسداران بهش حمله شد و ساقط شد و میرسیم به همین امروز اهواز، آبادان، ایزه و شهرهایی که میبینیم که نیروهای نظامی ایران در حال سرکوب هستن. به خاطر همین بسیاری در ایران از این مدال خوشحال نشدن و البته خبرگزاری‌های نزدیک به سپاه پاسداران مثل خبرگزاری تصنیم، فارس یا ورزش 3 دارن از این اتفاق حماسه سرایی فراتر از ورزشکاران ایرانی دیگری که در المپیک مدال کسب کردن قبلا میکنن. ممنونم از شما. پیام یونسی پور، عضو تحریریه ایران وایر از وین اتریش با ما. تصاویر زنده دوباره داریم از پاریس. همطور که پیشتر هم بهتون گفتم تعدادی از شهروندان پاریسی در اعتراض به قوانین جدیدی که دولت این کشور برای واکسیناسیون وضع کرده به خیابان‌ها آمدن. در نزدیکی میدان اتوال از چهارشنبه فرانسوی‌ها برای رفتن به بسیاری از مراکز از جمله سینما و موزه ها باید کارت شناسایی رو نشون بدن که تایید بکنه اونها دوزهای واکسن کرونا رو دریافت کردن و به همین خاطر بسیاری از فرانسوی‌ها به این قانون اعتراض کردن. تصاویر زنده رو می‌بینید از مرکز پاریس، جایی که تظاهرکننده‌های زیادی به خیابان آمدن. هفته پیش هم نزدیک 100,000 نفر در اعتراض به قوانین مربوط به واکسیناسیون در فرانسه به خیابان‌های این کشور آمدن. تصاویر زنده رو می‌بینید از پاریس نزدیکی میدان اتوال و اعتراض به قوانین مربوط به واکسیناسیون که از روز چهارشنبه به اجرا گذاشته میشه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. از همراهیتون ممنونم. تا برنامه بعدی بدرود.